ورزشکار بشه. سلام خانوما، حالتون چطوره؟ شما رو بدم زنگ میزنی یا در میزنی؟ میشه چند لحظه وقتتون رو بگیرم؟ دوباره مزاحم پیدا شد. همون دیروزی هست. آره حالا چی کار کنی؟ بیاید دیگه. یه دقیقه وایسا. الان یه درسی بهش میدم که تا عمر داره دیگه یادش نره. میخوای چی کار کنی؟ خوبه چیزت که نشد. بابا تو آقا چی کار کردی؟ ماشین رو داغ میکردی. یادت باشه از این به بعد دیگه مزاحم کسی نشی. شاید اون آدم یه رزمی کار باشه. بریم سپیده.